ایران در رسانه ها. ایلاف بریتانیا. وزیر خارجه اسرائیل آویگدور لیبرمن گفت اسرائیل اصلا قصد ندارد ایران را بمباران کند. محیط مصر. رسانه های چین بر همکاری جامعه با ایران تاکید می گذارند. رویترز بریتانیا. به گزارش ایرنا، چین در برنامه عظیم گازی ایران جای شرکت توتال را می گیرد. از صباح عراق. عراق و ایران یک تفاهم نامه در مورد پروژه های تامین مسکن امضا کردند. الان لبنان. معاون دبیر کل حزب الله لبنان شیخ نائم قاسم گفت اگر گروه مورد حمایت ایران در انتخابات پیش رو در لبنان برنده شوند، از مخالفان خود برای مشارکت در تشکیل یک دولت وحدت ملی دعوت خواهد کرد. رویترز به زبان عربی، امارات متحده عربی. عراق به دو زائر شیعه ایرانی اجازه خروج از عراق را نداد. اعتماد تهران. دعوت از مقامات ایران برای شرکت در جشن استقلال آمریکا. احمدی نژاد. دشمنان تلاش می‌کنند اوضاع را به 4 سال پیش بازگردانند. و انشعاب اصولگرایان به نفع میرحسین موسوی در راه است. کیهان تهران. گزارش مستند از پرونده اقتصادی دولت اصلاحات. و اسرائیل میگوید سید حسن نصرالله را ترور کنیم، نصرالله دیگری جای او را میگیرد. این خبرها و خبرهای دیگر در تلویزیون واشنگتن.com.